همزمان با تداوم خیزش انقلابی مردم ایران در کشور، گرد همایی و راهپیمایی اعتراضی ایرانیان خارج از کشور هم ادامه دارد. ایرانیان مقیم استرالیا بار دیگر مقابل پارلمان استرالیا جمع شدند و با معترضان در ایران ابراز همبستگی کردند. علیرضا محبی گزارش می‌دهد. شماری از ایرانیان مقیم استرالیا از شهرهای مختلف این کشور، از ملبورن، سیدنی و ایرانیان مقیم کامبرا، امروز دوشنبه ششم فوریه برابر با 17 بهمن ماه خودشون رو به مقابل پارلمان استرالیا رساندن تا اعتراض خودشون رو نشان بدن به رفتار خشونت آمیز و مرگبار جمهوری اسلامی با معترضان و البته حمایت خودشون رو اعلام بکنن از کارزار سراسری تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران، برنامه‌ای که خب 2.5 ساعت تا 3 ساعت به طول انجامید و در حین اجرای اون گروهی از معترضین که به صورت پیاده از شهر سیدنی حرکت کرده بودند، 300 کیلومتر رو پیاده آمده بودند، همزمان رسیدند به تجمع، به کسانی که اینجا حاضر بودند و مورد استقبال افراد حاضر در مقابل پارلمان استرالیا قرار گرفتند. و خب البته از دیروز هم اینجا در مقابل پارلمان از 5 فوریه تحصنی 3 روزه آغاز شده که امروز روز دومش ادامه پیدا خواهد کرد و فردا 7 فوریه این تحصن به پایان خواهد رسید. به علاوه این که بسیاری از سناتورها و نمایندگان امروز حاضر شدند در یک حرکت بیمانند در مقابل پارلمان استرالیا، در جمع معترضان سخنرانی کردند. سناتور باربارا پوکاک، سناتور دیوید پوکاک، سناتور کلر چنلر رئیس کمیته مراجع امور خارجی، دفاع و تجارت مجلس سنای استرالیا که ریاست کمیته تحقیق و تهیه گزارش برای پیامدهای حقوق بشری در ارتباط با رفتار خشونت‌آمیز در ایران رو بر عهده داشت و یکی از توصیه‌های این کمیته به دولت استرالیا تروریستی اعلام کردن سپاه پاسداران بود. آقای کیت فولاهان حاضر شدند در این جا صحبت کردند، دکتر مونیک رایان حاضر شدند و به سخنرانی پرداختند در جمع معترضان و همچنین سناتور جوردن استیلجان از حزب سبزها و کفیل سیاسی مجید کاظمی حاضر شدند و صحبت کردند. کلیت صحبت‌های نمایندگان و سناتورهای استرالیایی این بود که حمایت می‌کنند از معترضان و گفتند که صدای این معترضان رو، که صدای معترضان در داخل ایران هم هست، به گوش دولت مردان استرالیایی خواهند رساند برای اعمال فشار بیشتر بر جمهوری اسلامی و همچنین پاسخگو کردن جمهوری اسلامی نسبت به رفتار خشونت آمیزش. و خب این برنامه ها قرار هست دوباره ادامه پیدا بکنه. با معترضان که صحبت میکردم، قرار هست هفته های آینده هم برنامه های مشابهی در شهرهای مختلف استرالیا انجام بشه و ایرانیان معترض در استرالیا این خواسته اصلی رو دارند که سپاه باید در فهرست سازمان های تروریستی قرار بگیره. علیرضا محبی مقابل پارلمان استرالیا، کامبرا.